برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. حجت الاسلام شیخ علی مجاهد مدیر مؤسسه فرهنگی نیکوکاری حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها از مراکز مرتبط با دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمى سید صادق حسینی شیرازی دامزلو در شهر مقدس کربلا از ادامه پیشرفت پروژه ساخت مجتمع بزرگ حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها ویژه خانواده های ایتام و نیازمند خبر داد. وی با ارائه گزارشی از تکمیل کار احداث 20 منزل مسکونی برای خانواده های نیازمند و ایتام در دو ساختمان 4 طبقه خبر داد و افزود مراحل ساخت 8 منزل دیگر نیز به زودی تکمیل خواهد شد. مؤسسه تجزیه و تحلیل غذا و تغذیه در گزارش ماه اکتبر 2022 میلادی که منتشر شد نسبت به وجود خطر ناامنی غذایی در کشور آفریقایی نیجریه هشدار داد. در این گزارش آمده که در سال 2023 میلادی بیش از 25 میلیون شهروند نیجریه با خطر ناامنی غذایی و بحران تغذیه مواجه خواهند شد که این یک بحران جدی و خطرناک است. منابع محلی از جاکارتا پایتخت اندونزی گزارش دادند که بر اساس توافق صورت گرفته بین مقام‌های دو کشور اندونزی و مالزی این دو کشور قرار است در زمینه تضمین محصولات حلال با یکدیگر همکاری کنند. هدف این دو کشور اسلامی از توافق در این زمینه ایجاد زمینه‌های بیشتر همکاری میان اندونزی و مالزی برای تقویت اکوسیستم حلال در منطقه آسئان در وهله اول و در سطح جهان در وهله دوم است. والکر تور که کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل متحد طی اظهاراتی در ژنو از کاهش شدید احترام به کودکان در جهان خبر داد. وی در ادامه اظهارات خود نسبت به این پدیده هشدار داد و گفت احترام به کودکان از حقوق کودکان است و باید در اولویت قرار گیرد و لازم است که صدای کودکان و حرف کودکان شنیده شود. سازمان نفی خشونت مسلمان آزاده از مراکز مرتبط با دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمى سید صادق شیرازی دامزلو با انتشار بیانیه‌ای با قربانیان انفجار یک کلیسا در کشور کنگوی دموکراتیک ابراز همدردی کرد. در ادامه این بیانیه که نسخه از آن به دست خبرگزاری اخبار شیعه رسید، سازمان مسلمان آزاده اقدام تروریستی سنی‌های تندروی داعش در منفجر کردن این کلیسا که به کشته شدن 10 نفر و زخمی شدن بیش از 40 نفر دیگر منجر شد را به شدت محکوم کرد.